با عرض سلام و درود گرم به شما بینندگان عزیز، نوید محمدزاده هستم با یه زنگ سلامت دیگه در خدمتتون. امیدوارم که همیشه شاد و تندرست باشید و مثل همیشه با فعالیت‌های فیزیکی و مدیریت ورزش و اندازه درست ورزش بتونید سلامتی خودتون و خانواده‌تون رو تحت نظر داشته باشید و همیشه سالم بمونید. خب همونجوری که دارین میبینید این برنامه ما مصادف شده با شب اول خرداد ماه که امشب دوشنبه است و فردا هم سه‌شنبه است، روز اول خرداد ماه پخش میشه و همونجوری که در طی این 3 سال گذشته در جریان بودید، در طی برنامه‌های دیگه دیدید، برای 3مین سال متوالی هست که برنامه زنگ سلامت با همت و همکاری شما هموطنان عزیز در سراسر دنیا، مخصوصا کشور عزیزمان ایران، تونسته کارزار 10,000 قدم در روز را در طی خرداد ماه به خوبی و با موفقیت پشت سر بگذاره. این 2 سال قبلی باعث شد که هزاران نفر از هموطنان در هر جای دنیا، مخصوصا در شهرهای مختلف ایران، در این کارزار شرکت کردند. همونجوری که بارها اشاره کردم، پیاده‌روی برای مسائل روحی روانی، برای ناراحتی قلب و عروق، برای بیماری‌های دستگاه نورولوژی، گردش خون و مخصوصا دستگاه‌های داخلی برای قند خون، برای فشار خون، برای کاهش کلسترول، برای دستگاه اسکلت که فواید خیلی زیادی داره. متاسفانه در طی این چند دهه اخیر در کشور ما به این مسئله اهمیت چندانی داده نشده و به خاطر گسترش تکنولوژی و ماشین‌آلات و غیره روز به روز شاهد کاهش پیاده‌روی در بین مردم بودیم که خودش مسائل اجتماعی زیادی هم به همراه داشته، مخصوصا جوانان ما که بایستی به این پیاده‌روی اهمیت بدن. چه دانش آموزانی که میرن مدرسه، به طور مثال دانش آموزان اینجا، من با 10 نفرشون صحبت میکنم، مریضایی که داریم، آشناهایی که داریم، همشون تو تلفنشون که نگاه کنی بارها چک کردم، واقعا بالای 10,000 تا 15,000 قدم در روز پیاده‌روی میکنن. دلیلش هم اینه که علاوه بر فعالیت ها و بالا پایین رفتن های داخل مدرسه، اینها 90%شون پیاده میان مدرسه و پیاده برمیگردن خونه و این یکی از نکتهایی که در ایران متاسفانه همه با سرویس میرن میان و میتونه خودش جایگزین خیلی خوبی باشه. یا مردمی که میرن سر کار، بارها گفتم من شاید هزاران نفر از بیمارامو دقیقاً مقدار پیاده‌روی برایشون نسخه میکنم. در واقع هر بیماری که میاد، یکی از سوالایی که در جلسه اول ازشون میپرسم اینه که شما مقدار فعالیت‌های ورزشیتون چیه، چه کارا میکنید، به چه اندازه میکنید و اگه لازم باشه بر مبنای اون آسیبی که دارن اونو مدیریت میکنیم، کم یا زیادتر میکنیم. و از همه مهمتر اندازه پیاده‌روی است. به هیچ وجه کسی نیست که بیاد پیش ما فیزیوتراپیستا و ما به پیاده‌رویش اهمیتی ندیم. اینه که پیاده‌روی دوستان فواید خیلی زیاد داره. از همه مهمتر در فرهنگ ما از بین رفته دوستان. همونجوری که اشاره کردم، به خاطر این امکانات تکنولوژی پیاده‌روی تقریبا حذف شده از زندگی همه ماها، مخصوصا در کشور ایران. من الان بیمارایی دارم که نمیخوام اسم ببرم، از یکی پولیتیشین ها، سیاستمداران بزرگ انگلیس که روزی 10,000 15,000 قدم پیاده‌روی میکنه با چندین آسیب حتی، و یا کسایی دارم که برفرض یکی از مدیرای همین یکی از معروفترین گیم هایی که شما همه در موبایلاتون بازی میکنید مریض منه، و یا کسانی مثل پلی استیشن و غیره، مدیرانشون اینا روزی 15,000 قدم با اطلاع دقیق من دارن پیاده‌روی میکنن. اینه که پیاده‌روی دوستان مهمترین و ساده ترین و سالم ترین روش مدیریت سلامته. به همین خاطر از همه شما عزیزان میخوام اگه در 2 سال گذشته همراه ما نبودید، از امسال شروع کنید و هر کسی هم در حد توان انجام میده. لزومی نداره شما از همون روز اول 10,000 قدم انجام بدین. اگه یکی نمیتونه 5 دقیقه، اگه بیشتر میتونید 1 ربع، اگه بیشتر برین تا 45 دقیقه، 1 ساعت و در طی 2-3 روز 4 روز برسونید به 10,000 اگه توانشو دارید. اگه بیماری، ناراحتی، مشکلی دارید، هر کسی با هر بیماری
مگر کسانی که روی تخت بیمارستانن که اونا رو هم قبلا گفتم همونجا میشه نیم ساعت تمرین و ورزش کرد. و الا کسانی که در خونه زندگی میکنن و روی تخت نخوابیدن بایستی روزی حداقل نیم ساعت تا 45 دقیقه پیاده‌روی بکنید. حالا برای اینکه در برنامه‌های سال‌های گذشته که در آرشیو ما موجود هست میتونید مراجعه بکنید، فواید پیاده‌روی از جنبه‌های مختلف رو بررسی کردیم. امروز به فواید پیاده‌روی برای زانو درد و آرتروز زانو میخوام چند تا مقاله براتون ارائه بدم و اشاره بکنم که در فرهنگ ما متاسفانه رسم بر اینه که تا میگی پیاده‌روی بکنید همه میگن من آرتروز زانو دارم نمیتونم پیاده‌روی کنم. بیننده عزیز، دوستان عزیزی که اینقدر علاقمند به این برنامه هستین، واقعا من ممنون شما هستم. این همه لطف و محبت شما، از شما خواهش میکنم برای سلامتی خودتون پیاده‌روی بکنید. الان مدارکش و شواهدش رو براتون ارائه میدم، میبینید که بر مبنای تحقیقات علمی حتی برای آرتروز زانو که بیشترین درد و یکی داره و سخت‌ترین کار، یعنی در واقع سخت‌ترین نوع پیاده‌روی با آرتروز زانوست، ولی باز چقدر فایده داشته. شما میدونید که اگه آرتروز زانو داری هیچ تمرین و فعالیتی نکنی یا پیاده‌روی نکنی، اون زانوی شما بدتر میشه، وخیم‌تر میشه و نهایتاً چاره جز نی ریپلیسمنت یا تعویض مفصل نخواهی داشت. پس چه بهتر که همون درد که شما میکشید به هر حال یکم 4 تا تمرین مرحله 1 و 2 زانو و یا آرتروز زانو که داشتیم انجام بدین، در آرشیو هست، و روزی هم حداقل نیم ساعت تا 2 ساعت و نیم اگه میتونید پیاده‌روی بکنید. چرا که متاسفانه سن آرتروز اومده پایین در کشور ما. اکثر شما مردم و متاسفانه مخصوصا خانم‌های عزیز از 45 به بالا اکثریت شما زانو درد دارید، همتون هم میدونید. هیچ دارویی برای آرتروز کمک نمیکنه، هیچ کاری نمیتونید بکنید در سنین جوان و در اون 5 سال اول آرتروز هم معمولا همکاران پزشک توصیه به تعویض مفصل نمیکنن، مگر اینکه شرایط خیلی وخیم باشه و در سنین 60-70 به بالا تعویض مفصل توصیه بشه و یا در شرایط خیلی حاد در سنین جوانی هم. پس اینه که تعویض مفصل هم دوستان بهترین راه حل همیشه نیست، اون هم مشکلات خودشو داره. بعد از اون هم باید شما تازه پیاده‌روی بکنید. کلا پیاده‌روی دوستان شما را زنده نگه میداره. برای انجام این 10,000 قدم هم هیچ لزومی نداره که در یک دفعه باشه. شما میتونید یه ربع صبح، یه ربع ظهر، 20 دقیقه عصر، نیم ساعت، 1 ساعت غروب و حتی در یک دفعه اگه کسانی که میتونن پیاده‌رویشون انجام بدن، میتونید با دوستانتون برید، میتونید با فامیل برید و خواهشی که از شما دارم تشویق کنید دوست آشناهایتون رو به گروه کارزار 10,000 قدم در روز بپیوندید و هر کدوم از ماها اگه بتونیم 10 نفر رو با خودمون همراه کنیم یا حتی اونها رو متقاعد کنیم که 10,000 قدم در روز پیاده‌روی بکنن در این یک ماه، شما به سلامتی اونها کمک بسیار زیادی کردین. این بهترین کادو، بهترین هدیه به دوست و آشنای شماست که میتونید بهش بدین. پس اگه کسی رو دوست دارید بهش توصیه کنید پیاده‌روی بکنه. دوستان من هدفم اینه که این فرهنگ بشه در کشور ما، کشوری که یکی از قدیمی ترین اصول ورزشی در اون ورزش باستانی از هزاران سال پیش بوده. پهلوانان بزرگی داشتیم، متاسفانه به خاطر عدم مدیریت این رژیم فاسد به این وضع افتاده که 80-90% مردمش بیمارن، مریض هستن، یکی فشار خون داره، یکی دیابت داره، یکی کلسترول داره، یکی بیماری قلبی داره، زانو درد همه دارن، ناراحتی مفصل، هیپ، کمر درد. شما به دور اطرافتون که نگاه کنید همه مردم بیمارن. یکی از دلایل اصلی این همه بیمار در کشور ما، حالا بیماری روحی هم که به جای خودش همه ماها داریم متاسفانه به خاطر فشارهای این حکومت جلاد، پس یکی از بهترین راه‌های مدیریت این همه بیماری ها و مخصوصاً پیشگیری از این بیماری ها پیاده‌روی به اندازه مناسب و هر روزه. دوستان بدن ما به حرکت نیاز داره، اصلا برای حرکت و مخصوصاً پیاده‌روی ساخته شده. اینه که اگه شما پیاده‌روی نکنید بیمار میشید، هیچ شکی در این نداشته باشید. پس خواهشاً پیاده‌روی بکنید، به دوست آشناهای خودتون توصیه بکنید و همه ماها مسئولیم. دوستان شما فکر می‌کنید چرا من این همه وقت میذارم برای این برنامه ها؟ واقعا همه میدونه هیچ پولی از هیچ جایی نمیگیرم. برای هر برنامه 1-2 روز من زمان میگذارم از
آماده کردنش تا ادیتش و کمک به ادیتش و دوباره دیدنش و پخشش و مسائل متفرقه برای ارتقاء آگاهی هموطنانمون هست. به عنوان فیزیوتراپیست من مسئولم و همینجا از همکاران فیزیوتراپیست تقاضا میکنم که این یک ماه همتون یک کاغذی چاپ بکنید، همین چیزی که برای کارزار 10,000 قدم درست کردم شما هم یا چاپ کنید یا یکی مشابه اینو درست کنید که اینجا تصویرشو میبینید. در مطب‌هاتون بزنید، در مراکز فیزیوتراپیتون بزنید، در بیمارستان ها بزنید، همکاران پزشک توصیه بکنم به بیماران. دوستان ما بایستی روش درمان دارو و جراحی را درست اهمیت بدیم بهش، ولی روش های مدیریت سلامتی فقط این دوتا نیستن. اگر میخواین روش های سالم رو تجربه بکنید این پیاده‌روی را در این خرداد ما انجام بدین و نکته خیلی مهمش اینه که شما عادت خواهید کرد. الان هزاران نفر از هموطنان و دوستانی که از 1401 شروع کردم، همه اینها خود من هم در 1402 ادامه دادیم و امسال هم دوستان پیشنهاد میکردن که بکنیمش 2 ماه. در واقع پیاده‌روی حداقل 1 ساعت 1 ساعت و نیم باید هر روز در تمام سال باشه. من خودم شخصا کار میکنم 6 7 ساعت 10 ساعت، خسته میشم. 3-4,000 5,000 در طی روز انجام دادم. با بیماران خیلی وقتا تمرین میکنم، ولی هر 2 سال گذشته رفتم میبینم 5,000 مونده، بعضی وقتا میبینم 6-7-10,000 مونده رفتم بعد از کارم انجام دادم. شما عادت میکنید، بدن لذت میبره و 10 مسائل هورمونی و غیره در بدن اتفاق میفته. سیستم عصبی بدن یک پترنی برای اون ایجاد میکنه و شما لذت خواهید برد. برای انجام این پیاده‌روی و پیشگیری از مسائل جانبی هم 2 تا نکته میخوام بگم. اولا که برنامه گرم کردن بدن و سرد کردن بدن رو حتما بعد از پیاده‌روی که شامل نرمش های موبیلایزینگ یا تکنیک های چرخشی مفاصل در همه جهت ها میشه، اونو قبل از پیاده‌روی انجام بدین. بعد 2-3 دقیقه یواش شروع کنید و سعی کنید تندتر برید. حالا در این مقاله میگم که سرعت پیاده‌روی باز 10 تاثیر بیشتر داره برای بدن. هرچه سرعتتون بیشتر باشه بهتر. حتی اگه میتونید دستا رو محکم حرکت بدین که بارها کلیپ ها و ویدیوهاشو نشون دادم، اونم باز تاثیرشو خیلی بهتر میکنه. و بعد از پیاده‌روی هم یا اگه در طی چند دفعه انجام دادین، در آخر روز در آخرین پیاده‌رویتون بشینید 5 دقیقه 4 تا کششی انجام بدین که کششی‌هاش هم باز در برنامه مختلف نشون دادم. اینجا هم این سریاشو میبینید. مهمترین مایچ‌هایی هم که کوتاه میشن باید کش برین دوستان، یکی ساق پا و تاندون آشیل هست، یکی هم مایچه پشت پا و زانو و ران و غیره. اینه که اینا رو رعایت بکنید که هیچ مشکلی نداشته باشین. و حالا چجوری پیاده‌روی برای مفصل زانو و یا آرتروز خوبه؟ خب یکی از دلایلش همونجوری که میدونید اینه که دوستان من اینم اشاره بکنم که من تمام این برنامه ها رو در واقع یک پرزنتیشنی که میتونه در یک کنگره پرزنت بشه و همه اینا رو پاورپوینت میسازم، مطالبش رو آماده میکنم از قبل، ولی به خاطر اینکه با زبون ساده که خیلی از بینندگان اینو قبلا اعلام کردن بخوام همش راجع به مقالات و غیر حرف بزنم یا با لغت‌های قلمبه سلمبه اینجا استفاده بکنم براتون خسته کننده میشه. با یه زبون خیلی راحت براتون بیان میکنم که بیشتر متقاعد بشید. حالا چرا و چگونه پیاده‌روی برای آرتروز زانو که یک نوع در واقع تابو در کشور ما شده که فکر میکنه هر کی آرتروز زانو داره بایستی بشینه و استراحت بکنه تبدیل شده، چجوری پیاده‌روی برای این خوبه؟ اولین اثری که داره، خب میدونیم پیاده‌روی در پاها باعث افزایش گردش خون میشه. پاها بیشترین تعداد مایچه ها، بیشترین قسمت گردش خون، بیشترین تعداد عصب ها و 10 داستان دیگه در پا هست. وقتی که پیاده‌روی میکنی شما باعث افزایش گردش خون در پاها میشه و این خونرسانی یعنی خونرسانی بهتر به اون مفصل و در کنار این مواد غذایی بهتری به مفصل میرسه، از اون ور اکسیژن بیشتری میرسه و از همه مهمتر مواد زائدی که در مفاصل و بافتا تولید شده به خاطر فعالیت مایچه ها بیرون کشیده میشه و از بدن خارج میشه توسط گردش خون و غدد لیمفاوی و غیره. مسئله دوم
اون گردش مایعات داخل خود مفصله که میدونیم یک مایعی در داخل مفاصل ما وجود داره که باعث میشه این استخوان روی هم نلغزن و اون قضروف اونجا مواد غذایی بهش برسه و یعنی در واقع مثل یه روغنی که داخل بوربولینگ اگه درست بگم در ماشینالات میریزن، این روغن در مفاصل ما نیازه که اینا بتونن رو هم دیگه کار بکنن، باعث افزایش فعالیت‌های اون میشه و اون تغذیه بهتری میکنه. و از همه مهمتر پیاده‌روی هموطنان باعث افزایش قدرت ماهیچه‌های پاهای شما میشه. شما یک ماه رو که پیاده‌روی میکنید اگه با یک اندازه‌گیری ساده دور رانتون اندازه بگیریم یا لمس بکنید پاهاتون رو، بعد یک ماه پیاده‌روی حس میکنید که چقدر بهتر شده. اینه که فواید خیلی زیاده، فقط برای پاها و مفصل زانو گفتم. اگه بخوایم به مقالات نگاه بکنیم، چند تا مقاله خیلی خلاصه وار رو براتون بیان میکنم. یکی از مقالاتی که میخوام بهش اشاره بکنم اینه که میگه پیاده‌روی روزانه در طی 5 سال تعداد کسانی که به تعویض مفصل زانو را نیاز داشتن به تأخیر انداخته. حدود 35 تا 37% فقط با پیاده‌روی تونستن تعویض مفصل رو به عقب بندازن. و جالبه در بین این افراد اونایی که تندتر رفتن نتیجه خیلی بهتری گرفتن، که این مقاله نکات خیلی خوبی توش داره و اینجا لینکاش هم میبینید، میتونید پیاده بکنید. و پس داره میگه که کسانی که پیاده‌روی کردن ریسک داشتن تعویض مفصل یا مفصل مصنوعی را کمتر کردن. یک مقاله دیگه میگه سرعت پیاده‌روی روی آرتروز زانو چه تأثیراتی داشته، که این هم باز داره میگه که اگه پیاده‌روی با سرعت خیلی پایین باشه، کمتر از 100 قدم در دقیقه، این کمتر تاثیر داره، ولی اگه یکم بیشتر بکنید باز تأثیراتش خیلی بهتر میشه. یه مقاله دیگه داره میگه آیا رابطه بین پیاده‌روی و آرتروز زانو هست و اگه هست این رابطه چیه؟ یه آنالیز خیلی خوبی کردن که در اینجا باز نشون داده شده که اگه پیاده‌روی برای تفریح باشه، البته ایشون در فاکتورهایی که مطالعه کردن فقط به پیاده‌روی برای تفریح و نه برای کار اشاره کرده، میتونه ریسک تعویض مفصل رو خیلی بیاره پایین. در کنار اینها مقالات خیلی زیادی دیگه هست. خانم مستر اتال و همکارانش متوجه شدن که همونجوری که گفتم، این اشاره میکنم به همون مقاله قبلی، به اندازه خیلی زیادی تعویض مفصل در طی 5 سال به عقب افتاد. باز لئو اتال یه محققین دیگه بودن که در افراد بالای 50 سال به بالا پیاده‌روی و تمرینات ناشی از آن را برای مفصل زانو خیلی مفید دونستن و این بیماری را خیلی بهبود میبخشه. اونها مردم و بیماران رو توصیه میکنن. همون حرفی که من در اول برنامه گفتم، تجویز و نسخه نویسی بیماران برای تعداد و اندازه پیاده‌روی روزانه. من از همکاران همجوری اشاره کردم میخوام به هر بیماری از کمردرد گرفته تا دیابت تا مرض قلبی تا زانو تا مچ پا به اندازه توانایی شما باید پیاده‌روی بدین از همون جلسه اول، و در دفعات بعدی این در کنار این که بیماری بهبودی پیدا میکنه، شما به اندازه این پیاده‌روی رو بیشتر یا کمتر اگه لازم شد بکنید. اینی که پیاده‌روی رو همیشه در نظرتون داشته باشید. یک مقاله دیگه‌ای توصیه میکنه که پیاده‌روی نه تنها درد و کاهش میده در آرتروز زانو، بلکه باعث بهتر شدن کوالیتی آف لایف اونا یا نحوه زندگی اونا بهتر میشه. خب وقتی شما آرتروز زانو وخیم بشه شما رو زمینگیر میکنه، وقتی پیاده‌روی میکنی
ایشون پیدا کردن که در این مقاله نحوه زندگی شما هم بهتر میشه. یک مقاله دیگه توسط بل اتال نشون داده شده که فعالیت‌های فیزیکی اندازه آرتروز زانو را خیلی کمتر میکنه و اثرات خیلی زیاد در کوتاه مدت هم داره و مقالات خیلی زیاده دوستان. فنتون اتال اینا همه مقالات جدید هستن برات انتخاب کردم برای کسانی که آرتروز دارن یا اینایی که ریسک بالایی برای گرفتن آرتروز دارن. نشون داده شده که پیاده‌روی با سرعت بیشتر از 100 قدم در دقیقه میتونه اثرات خیلی زیادی برای کاهش سرعت پیاده‌روی شما داشته باشه. خب میدونید وقتی که آرتروز داره سرعت پیاده‌رویش هم میاد پایین و به همین خاطر پیاده‌روی مداوم باعث در یک حد مناسب نگه داشتن سرعت شما میشه. به هر حال دوستان مقاله خیلی زیاده، اثرات پیاده‌روی یکی دوتا نیست. من شاید تا حالا فکر کنم با این یکی برنامه در 15 تا برنامه در رابطه با فواید پیاده‌روی گفتم و 3-4 تا هم در طی این چند 3 سال برای فواید پیاده‌روی در این کارزار 10,000 قدم در روز گفتم. لطفاً برای سلامتی خودتون و داشتن جامعه و اجتماعی سالم در شرایطی که حکومت و مسئولین ما به فکر سلامتی شما نیستن، این خود شمایی که باعث خودتون سالم نگه دارید، چرا که این مسئولین ترجیح میدن همه ما بیمار باشیم. هیچ شکی در این نداشته باشید، از خود مسئولین رده بالا گرفته تا مسئولین رده پایینی تا وزارت بهداشت و همه شماها اینو متوجه شدید. اینه که خواهشاً پیاده‌روی را در این 1 ماه انجام بدین. هر کی هم بیماری جانبی داره میتونه به آرشیو روز کلینیک و ایران فردا مراجعه بکنه. بیماری و نحوه مدیریت اون برای تمام بدن ما در آرشیو داریم. هر مشکلی که دارید چند روز اون تمرین‌ها رو انجام بدین، نحوه مدیریت اون رو آگاهیشو پیدا بکنید با این برنامه‌ها و در کنارش پیاده‌رویتون اضافه بکنید. من امیدوارم که همه شما اینو جدی بگیرید و برای سلامتی خودتون و اطرافیانتون هر روز در هر جایی به هر اندازه که میتونید پیاده‌روی بکنید. تا برنامه بعد و هفته بعد شما رو به خدا میسپارم. روزگار خوش، با امید موفقیت همه شما عزیزان در کارزار 10,000 قدم در روز در طی خرداد ماه 1403، چرا که انسان سالم محور توسعه پایدار هست و این هم هشتگی خانم دکتر گلاله توکلی در طی این 3 سال به این کارزار اضافه کردن که برنامه‌شو با ایشون داشتیم. تا برنامه بعد و هفته بعد، شب و روز خوش، خدا نگهدار.